سلام. امروز میخوام بهتون یه مدل یقه یاد بدم به عنوان یقه آمریکایی و یقه اسپورت، اما این یقه پشت یقه در واقع نداره. من میخوام فقط این یقه رو برای جلوی مانتو طراحی کنم، برای دوستایی که میخوام مانتو بدوزن برای این روزا و دوست دارن که سریعتر یک مدل یقه یاد بگیرن. بچه‌هایی که مبتدی هستن دوخت پشت یقه ممکنه براشون سخت باشه، واسه همین فقط این یقه رو در قسمت جلو طراحی کردم. اگه این دست از ویدیوها رو دوست دارید میتونید سابسکرایب کنید و اگه از آموزش این هفته خوشتون اومد لایک کنید. من فریبا هستم، به کارگاه من خوش آمدید. من میخوام امروز از الگوی با پنس کوچیک متریک استفاده بکنم. یادتون هست که بهتون الگوی متریک رو یاد دادم، گفتم پنس سرشانه 1/10 دور سینه منهای 2 سانت. این برای لباسایی که مجلسی هستن و کاملا میخوایم اون حجم سینه توی این لباسا غالب بیفته. اما برای مانتوها میایم این پنس سرشانه رو کم میکنیم. من الان توی این سایز پنس سرشانه من 7 سانت بود، من نصفش کردم، تبدیلش کردم به 3 سانت و نیم و یه پنس کوچیک در آوردم که لباسم خیلی فرم بدن رو نگیره و یه خورده آزاد و گشاد باشه. برای اینکه میخوام این یقه رو روی این الگو طراحی کنم، اول از همه باید پنس سرشانه رو ببندم. پنس سرشانه رو یا باید انتقال بدم به قسمت پهلو، به پنس کنفرماسیون یا پنس فرانسه، یا انتقال بدم به پنس زیر سینه. من میخوام به زیر سینه انتقال بدم چون میخوام کارم یه ذره گشاد بشه. میتونید این لباس رو با قد روی زانو بدوزین یا میتونید با قد بلند کاملا بدوزین، ولی لباس کل یک کمی آزادی و یک کمی گشادی داره. پس من اولین کار اینو میبندم و انتقال میدم به سمت پایین. اولین کاری که کردیم پنس سرشانه‌مون رو بستیم و انتقال دادیم به پای دامنمون که لباسمون یکم آزادی و گشادی داشته باشه. برای یقه‌های حالا این یقه اسپورتی که من میخوام اینجا بهتون آموزش بدم و میتونه تبدیل به یقه آمریکایی هم بشه، اولین کاری که میکنم حساب کنم که میخوام مثلا مانتوم هم گرد داشته باشه یا نه. این یقه بلندی و تا کمر میاد. اگه دوست داشته باشید این قسمت پایین مانتوتون بسته باشه که باید براش همگرد در نظر بگیرید، یا کلا اگه دوست دارین کار یه ذره گشادتر باشه میتونید همگرد در نظر بگیرید و در غیر این صورت به خود یقه به CF میخوره. حالا من برای شما همگردم در نظر میگیرم، ولی هر جور که باز خودتون دوست دارید. من از قسمت کمر به پایین یه 2 سانت براش همگرد در نظر میگیرم چون کار قراره تا خود کمر ادامه دار بشه. خب این از همگردمون. برای طراحی این یقه، چون یقه بلندیه و داره به کمر میرسه، بچه باید یه لقی ما بگیریم. وقتی یقه خیلی باز میشه میاد تا پایین، این قسمتاش یه خورده، باز دست به میکروفون زدم، این قسمتاش یکم لق وای میسه، ولی ما میخوایم کاملا بخوابه رو تنمون. پس میایم
ما بین خط گردن و هلال گردن و تا خط کف حلقمون، همین ما بینا، همین جاها هر جا شد، خیلی حالا وسواس به خرج ندیم که نصف باشه و اینا، همین ما بین و یه خط به مرکز سینه میکشیم و یه لقی 1 سانتی میگیریم. 1 سانتش رو اول بزنم. این 1 سانت و اینم از این لقی رو میبندیم، باز میخوره به مرکز سینه و یه ذره به این پای کارمون یه کوچولو باز گشادی میده. بعد از اینکه اینو بستیم 1 سانت از گوشه گردن میام بیرون، میام به سمت سرشانه، هم در پیش هم در پشت 1 سانت رو میام و بعد یه خطی رو از گوشه سرشانه تا CF هم، اگه CF دارین تا همگردم، اگه همگرد دارین به همگرد بزنید، اگه همگرد قرار نیست داشته باشین فقط CF تون رو به CF بزنید. من الان میخوام اینو وصلش کنم به همگردم. بچه اینو با خط نقطه چین میکشم چون باید لقی رو ببندم، بعد دوباره این خط رو ترمیمش کنم. خب بذارید بس این خط رو ببندم، بعد دوباره خطم رو ترمیم کنم. ببینید بچه‌ها این 1 سانت رو میارم رو این. حالا فرقی نمیکنه این بره رو اون یا اون بیاد پایین، هیچ فرقی نمیکنه، فقط باید این 1 سانت لقی گرفته بشه. میشه این شکلی. من 1 سانت رو تو خط CF گرفتم. شما میتونید این خط اول بکشین، خود این یقتون رو 1 سانت لقی حتی بگیرید که بازم بهتر میخوابه. یعنی به جای اینکه 1 سانت اینجا لقی بگیرید، 1 سانت رو اینجا محاسبه کنید و روی هم بیارید. من الان یک کمی رو باز میارم روی هم که همون حالت بهمون بده. یعنی به جایی که 1 سانتی که تو CF گرفتم، 1 سانت رو اینجا محاسبه میکنم. اینجوری بازم یقتون قشنگتر وایسه. پس من اینو کمی بیشتر میرم. میشه اینجا. پس اینجا رو من الان 1 سانت لقی گرفتم. بذارید اینو باز کنم که خوب واسه. آها. خب بچه شد این شکلی. حالا میام خط جدیدم رو دوباره میکشم. ای وای. بچه حالا میام خط جدیدم رو دوباره میکشم، خطی که میخوام یقه رو روش سوار کنم. ببینید این میشه اون خط جدید من، خط جدید. حالا میام تو سرشانه طراحی یقه‌مو میکنم. این یقه پشت یقه نداره، یعنی تو قسمت هلال یقه پشتتون یقه وصل نمیشه، فقط قسمت جلو یه یقه بزرگ داره. از این 1 سانتی که باز کردم من میام 5 سانت میام جلو. میخوام تو سرشونش اینجا خیلی یقم بزرگ نباشه، ولی اینجا میخوام یقم بیاد پایین و بزرگ بشه. این خط رو وصل میکنم به خط کف حلقه. من الان میتونم صاف بیام، میتونم یک کم بیام بزرگتر بشه. بذارید اینو بهتون بگم، این خطی که اینجا داریم قرار یقه از اینجا به بعد یقه بشه. پس هر اندازه که بزرگی یقتون رو میخواین نسبت به این خط بیاین اینور. حالا مثلا من نسبت به این خط تو قسمت کف حلقه دلم میخواد یقم 12 سانت حتی باشه. از بالا که 5 سانت بود این 12 رو میام اینجا. این بچه ها بازم میگم سلیقه‌ایه، میتونید بزرگتر یا کوچیکتر در نظر بگیرید. و از اینجا یه طرحی میزنم به اینجا.
میشه یقه من که قراره برگرده بره اون طرف، درستش کنیم و دوباره موقع دوخت میاد این طرف و روی لباسمون میسته. حالا یه وقت شما دوست دارید این یقتون حتی از اینی که هست بزرگتر باشه، خطتون رو میتونیم بیاین پایین، البته این زیر کاغذ بچسبونید، خطتون رو بیاین پایین و یقه رو از اینجا طراحی کنید. یا مثلا دوست دارید یقتون مدل آرشال باشه، آرشال مدلش گرده، از اینجا میتونی یه خورده باز بیاین جلوتر و حالت گرد حتی کارتون رو طراحی کنید. اینجا رو البته گفتم کاغذ بچسبونید. پس هر مدل که دلتون میخواد میتونید اینجا طراحی کنید، ولی من میخوام اول با همین یقه اسپورت خود کار رو به شما نشون بدم که چه شکلی میشه. برای اینکه این کار برگرده اون طرف و بتونید شما برش کنید و روی لباستون این رو سوار کنید، البته این سر همه جدا نمیشه. خط شکست اولی که کشیده بودیم و رنگش آبی بود و تا میزنید و سرشونتون رو با خطکش ادامه میدید. اول از همه ببینید سرشونه رو ادامه میدم، خطمو تا میزنم و این طرف یقه رو کپی میکنم روی این قسمت کاغذم. خب بچه ببینید این خط آبی رو تا زدم، کار رو برمیگردونم. حالا یکم با سختی چون چند تا خط کشیدم نمیتونم پیداش کنم، ولی بذارین دوباره دقت کنم ببینم خط آبی کمرنگ، خط آبی کمرنگم رو پیدا میکنم. بچه ببینید نه خط سرمه‌ای رو میخوام، این خط سرمه‌ای رو کپی کنم رو اون طرف. خط سرمه‌ای میشه اینجا، با خطکش پیداش میکنم. حالا که دارم نگاه میکنم دوست دارم حتی قسمت پایینش یکم حتی توپلتر در بیاد، خیلی لاغره. میتونم حتی یقم باز بیام پایین تر و از اینجا کپی کنم روی این. دوست دارم یقم این شکلی باشه. خب پس یقمو انتقال دادم به این طرف کار. حالا ببینید چه اتفاقی میفته براش. اتفاق اولش اینه که الگومو پاره کردم. خب بچه‌ها با کلی مشقت بالاخره موقع اینو هی چسب بزنیم. بذارین تو این همه رنگ و رنگی که کشیدم
دوباره بگم ما میخوایم چیکار کنیم. ما میخواستیم این یقه رو در واقع کپی کنیم به اون طرف، ولی دیدم خیلی یه تیکه پایینش باریکه. من قسمت میخواستم کپی کنم و خطی رو که داشتم باز آوردمش پایین تر و یکم توپلتر در نظر گرفتم. پس ببینید یقه من الان اینه. بذارین با این سرخابیه بکشم براتون. این یقه و اینم تا اینجا که وقتی الان دورش رو میبرم برمیگرده روی لباسم، مدل یقه اسپورت میشه. بچه ببینید این یقه برمیگرده روی سرشانه شما. الان پهنای یقه‌ای که براتون گذاشتم اندازه‌اش رو واسهتون می‌نویسم که دقیقاً پهنا و بلندی یقه رو چقدر گرفتم. این میشه یقه شما. تو قسمت پشت هیچ اتفاقی قرار نیست بیفته، فقط 1 سانتی که تو سرشانه رفته بودم بیرون و باز کرده بودم تو قسمت پشتم اونو باز میکنم و به قسمت CF نیم سانت باز میام پایین که الان براتون میکشم. بذارید دورشو ببرم بذارم رو خودم که ببینید چه شکلیه. خب بچه ببینید من این الگو رو الان دور تا دورشو بریدم، همین خط تاشو گذاشتم. یه چیزی رو از این ور بهتون نشون بدم. وقتی که من سرشونه رو کج میکشم میرم بالا و این یقه رو طراحی میکنم، همیشه یقه نیم سانتی بلندتر از سرشانه است. ببینم اینجا میبینید یکم انگار اینجا بیشتره. اینو نچینینش، چون وقتی میخوایم بدوزینش اگه اینو بچینید یه خورده یقه‌تون خوب وای نمیسه. و اینکه خب ببینید الان بچه‌ها چه شکلیه این یقه الان رو تن من. ببینید بزرگی یقه و بازی یقه میتونه بیاد پایین‌تر و مدل پایینش حتی طراحیش یکم تغییر کنه. این دیگه بستگی به سلیقه خودتون داره. من اینو تا کمر طراحی کردم، شما میتونید حتی تا خط باسن و حتی بعضی یقه‌ها رو میتونید دقیقاً تا پای دامنتون حتی طراحی کنید. تو قسمت پشتم مثل پیش که 1 سانت سرشانه رو باز کرده بودم، نیم سانت تا 75 میلم تو قسمت CB باز کردم و یه هلال دیگه کشیدم. سرشانه‌های شما بچه‌ها باید وقتی توی کف حلقه ببینید تو سرشانه میذارین، اگه این الگو قش نکنه خوبه. وقتی سرشانه رو میذارین بغل هم، از حلقه آستینتون تا جایی که قراره برگرده باید یکی باشه. یعنی این خط و این خط باید یکی باشه. اگرم یه وقت یادتون رفت که مثلا اونجا چقدر باز کردین یقه پیش یا اصلا متوجه نبودین که نیم سانت بود 1 سانت بود چقدر بود، خیلی راحت این دوتا رو میذارین کنار هم، هر چقدر که اینجا تا خورده ادامهش رو تو قسمت پشت باز میکنید که یقه هاتون به هم بخونه. خب اینم یه مدل یقه اسپورت بود که پشت یقه نداشت، فقط در قسمت جلو بود و برای مانتوهای که این روزا میدوزن، برای مانتوهای کیمونو مخصوصا و برای مانتوهای گشاد که دوست دارن جلوش یقه داشته باشه ولی پشت یقه نداشته باشه چون گرمشون میشه. این یکی از اون یقه‌های خیلی مناسبه. مرسی که امروز همراه من بودین. تا دیدار دیگر بدرود.